سلام به همگی. حس خیلی خوبی است که داستان‌هایمان را در اینجا به اشتراک بذاریم و بفهمیم که دیگران چگونه به طور موفقیت آمیزی اصول راز را در زندگیشان به کار میبرند. این داستان‌ها برای همه بسیار الهام بخش هستند. از راندا برن به خاطر کار فوق‌العاده‌ای که انجام داد و از تک تک شماهایی که داستان‌هایتان را به اشتراک گذاشتید تشکر می‌کنم. زندگی من مانند بیشتر زندگی‌ها پر از فراز و نشیب بود. در رابطه‌ای 4 ساله و جدی با یک شخص فوق‌العاده بودم. ولی اعتراف می‌کنم که هیچ وقت به خاطر رابطه‌ام با او شکرگزار نبودم. ما هر دو خیلی خوشحال و شاد بودیم. اما من گاهی خیلی منفی می‌شدم. و متاسفانه رابطه ایمان سال گذشته به پایان رسید. من بسیار افسرده شدم و تمام روز گریه می‌کردم. و حتی در مقابلش به التماس کردن افتادم، ولی نتیجه ای نداد. رابطه تمام شده بود و او دیگر نمیخواست با من در ارتباط باشد. اوایل امسال در ماه ژانویه از طریق یکی از دوستان نزدیکم راز به زندگیم وارد شد. در آن زمان من تلاش می کردم زندگیم را بهبود ببخشم. کتاب‌های زیادی در رابطه با تفکر مثبت خواندم. یوگا و مدیتیشن می کردم و واقعا دلم می خواست دوست پسرم را به زندگیم برگردانم. بعد از اینکه راز به زندگیم آمد، زندگیم 180 درجه تغییر کرد. یکی از دوستانم کتابی را به من قرض داد و بعد از خواندن چند صفحه از کتاب کاملا شگفت زده شدم و بلافاصله به صورت آنلاین کتاب را برای خودم سفارش دادم. آنقدر مجذوب و شیفته کشف قانون جذب شده بودم که تبدیل به بخش جدایی ناپذیر زندگیم شد. کتاب صوتی قدرت را دانلود کردم و هر روز به اون گوش میدادم. متوجه کتاب جادو هم شدم و یه نسخه از آن را پیش خرید کردم. تمام اصول و تکنیک ها را به کار بستم و زندگیم به طور کامل تغییر کرد. هر روز لیست شکرگزاری را می نوشتم. چیزهای مورد علاقه‌ام را می نوشتم و تحسین می کردم. در مورد چیزهایی که دوست داشتم در آینده داشته باشم نیز می نوشتم. یک تابلو تجسم از تمام چیزهایی که می خواستم در تمام شاخه ها، مثل روابط، سلامتی، مکانهایی که دوست داشتم ببینم. هر آنچه فکر کنی. حس فوق‌العاده‌ای داشت. گرچه در ابتدا غلبه کردن بر رابطه شکست خوردم و شروع یه زندگی جدید خیلی سخت بود، ولی من واقعا تلاش کردم و راز را زمینه زندگیم قرار دادم. در ماه ژانویه در دفتر خاطراتم اهدافی که میخواستم به آنها برسم را نوشتم. مثلا یک انسان بسیار قوی، در مقابل زندگی رفتاری مثبت داشتن، یادگیری رانندگی، گرفتن پذیرش در یکی از مؤسسه های مشهور در استان خودم از طریق قبولی در آزمون ورودی، داشتن دوستان خوب بسیار و این لیست ادامه داشت. امروز در کمتر از 6 ماه من به همه اهدافم رسیدم. در آزمون ورودی با بالاترین نمره‌ای که فقط در رویاهایم تصور می‌کردم پذیرفته شدم. در همان مؤسسه‌ای که دوست داشتم درس می‌خوانم. دوستان بسیار زیادی دارم که عاشق من هستند. رانندگی را یاد گرفتم و ماشین خودم را دارم. و تمام اهداف دیگری که روی کاغذ نوشته بودم به دست آوردم. من اکنون تبدیل به فردی بشاش و خوشحال شدم، به طوری که هر کسی میتونه فرکانس های مثبت منو حس کنه. تعداد دشمنام کم شده و اونها خودشون شخصا اومدن تا با من حرف بزنن. زندگیم فوق‌العاده شده. راندا برن همچنین توضیح داده که وقتی تغییر بزرگی در زندگیتان رخ میدهد نترسید. این تغییر همیشه چیزهای خوب بیشتری به سمت شما میآورد. پس من دیدم وقتی رابطه هم به هم خورد، کائنات با آوردن راز به زندگیم شانس دیگری برای زندگی رویاییم به من داد. این نقطه عطفی در زندگی من بود. من هر روز داستانهایی که در سایت راز نوشته میشه رو میخونم. این کار برام تبدیل به یک مراسم آیینی روزانه شده، زیرا از این که میبینم مردم چگونه خواسته هایشان را به زندگیشان جذب کردن، در من حس خوبی ایجاد میکند و برایم بسیار الهام بخش است. من به همه شما اصرار می کنم آرزوهایتان را روی کاغذ بیاورید. یک دفتر خاطرات تهیه کنید. شفاف بودن و نوشتن خواسته ها بسیار مهم است، چون تا وقتی نسبت به خواسته هایتان شفاف نباشید به وقوع پیوستنشان را نخواهید دید. به یاد داشته باشید همه چیز برای کسی که باور دارد امکان پذیر است. این جمله از حضرت عیسی مسیح مانند اکسیژن برای زندگی من است. من هندو هستم ولی شدیداً به عیسی مسیح اعتقاد دارم و هر بار که با موقعیت چالش برانگیز یا مشکلی مواجه میشم این جمله را میخوانم و جوابم را میگیرم. من این جمله را قاب کردم و به دیوار زدم تا هر روز آن را ببینم.
هر روز تمرین شکرگزاری انجام دهید. اولین باری که تمرین های کتاب جادو را انجام دادم، تغییر بزرگی حس نکردم. چون این تمرین ها را صادقانه و از روی خلوص انجام نمی دادم. تمرین ها را کامل انجام دادم و دوباره آنها را از سر گرفتم. ولی این بار با جدیت و تعهد. این بار جادو در مقابل چشمانم اتفاق افتاد. همه چیز به آسانی و به طور طبیعی ظاهر شد. شاد باشید. یادتان باشد فقط وقتی که روی فرکانس شادی و خوشحالی باشید چیزهای خوب به زندگیتان می آیند. میدانم سخت است، ولی اگر تلاش کنید تغییر را خواهید دید و جادو را تجربه خواهید کرد. من در این 6 ماه خودم را به خوبی تعلیم دادم تا همه وقت شاد باشم، حتی زمانی که یک موقعیت منفی پیش میاد. تمام چیزهای خوب را بشمارید، به دور و برتان نگاه کنید و چیزهای جادویی را ببینید و آنها را تحسین کنید. به شکوه و عظمت خودتان بنگرید. من شروع کردم به شمردن 10 چیز خوب در افرادی که از آنها متنفر بودم یا نسبت به آنها احساس بدی داشتم. ولی زندگی شادتر و روشن‌تر شد. این افراد پیش من آمدند و با من حرف زدند. من توانستم به راحتی آنها را ببخشم. حیران و متعجب شده بودم. دوست پسر قبلیم را بخشیدم و رهایش کردم. باور کنید خیلی سخت بود، ولی من باور دارم که کائنات در دکانش کلی سورپرایز برای من دارد و من اکنون آماده دریافت آنها هستم. کائنات و خداوند بهترین دوستان من هستند. اگر همکنون مشکلی در زندگی دارید، باور داشته باشید که همه چیز به بهترین شکل اتفاق میافته. فقط شاد باشید و سپاسگزار. اما در مورد رابطه، من چشم بسته به کائنات اعتماد دارم. یک لیست از خصوصیات فرد دلخواهم تهیه کردم و بخش درخواست و باور را تکمیل کردم. اکنون آماده دریافتم. زندگیم بسیار ساده، جادویی و راحت شده است و خوشحالیم در اولویت است. من آدم خیلی بزرگ یا خوششانسی نیستم. من هم یک انسان متوسط و معمولی مثل شما و دیگرانم. فقط 6 ماه راز را تمرین کردم و بالاخره فهمیدم هر چیزی چگونه کار می کند. مثل آپولو هوا کردن نیست، بلکه یک واقعیت ساده است که می تواند زندگیتان را جادویی کند. حالا دیگر لازم نیست خودم را مجبور کنم تا تمرین شکرگزاری انجام دهم. خودش به طور طبیعی اتفاق می افتد. شکرگزاری تبدیل به بخش جدایی ناپذیر زندگیم شده. میخوام تا آخرین نفس از راز پیروی کنم و آن را با همه به اشتراک بگذارم.